آمدن امریکا به افغانستان و پایان حکومت طالبان، هرچند پایان جنگ و ناآرامی در کشور نبود، اما افغانستان پس از حمله های 11 سپتامبر با توافق نظر جهانی و پشتیبانی بین المللی به تحولات عظیم دست یافت. برگزاری نخستین انتخابات سرتاسری، ایجاد نخستین حکومت انتخابی در افغانستان، برگزاری لویجرگه‌های اضطراری، تشکیل مجلس نمایندگان و سنا، تشکیل اردوی منظم بیش از 300 هزار نفری، استقرار نیروهای 52 کشور جهان در افغانستان. در 20 سال پسین 4 انتخابات سراسری در افغانستان برگزار شده است که در سال 1383 هجری خورشیدی در نتیجه نخستین انتخابات حامد کرزی همچون نخستین رئیس جمهور در نتیجه آرای مردم در افغانستان تعیین شد. افغانستان به دلیل اون اهمیت استراتژیکی که برای جهان به خصوص برای آمریکا و اروپا پیدا میکنه، در واقع یک روابط خیلی گسترده خارجی از هر لحاظ، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر سیاسی و امنیتی، هم با کشورهای در واقع شرقی و اوتوکراتیک مانند چین و روسیه پیدا میکنه و حامیان اونها کشورهای اسلامی غیر اسلامی، همچنان روابط خیلی خوبی با کشورهای غربی داره. در زمینه فرهنگی افغانستان نیز دستخوش برخ تحولات تازه بوده. از این میان ایجاد وزارت امور زنان، زمینه رشد زنان و کار برای بالا بردن توانایی زنان از طریق نهادهای داخلی و جهانی را فراهم کرد. شما تعداد افراد باسواد امروز افغانستان با 20 سال قبل مقایسه کرده نمیتونید. همچنانی که حضور رسانه ها، زنان، جامعه مدنی، احزاب و ساختار یک حکومت را نمیتونیم با 20 سال گذشته مقایسه کنیم. تصویب قانون اساسی، آغاز فعالیت بیش از 1000 رسانه دیداری، شنیداری، چاپی و الکترونیک، توشیح قانون رسانه های همگانی، روی کار آمدن 100 حزب سیاسی، ایجاد مرکزهای درمانی، تشکیل نهادهای مدنی و حقوق بشری از دستاوردهای 20 سال پسین شمرده می شود. فصل تازه‌ای بود بر رسانه ها، بر آزادی بیان و بر حضور زنها به خصوص در افغانستان. اما متاسفانه فعلا همه دستاوردهای زنها با خطر خیلی جدی و حتی گفته می‌تونن به نابودی روبروز. اما اکنون که نیروهای خارجی به گونه کامل از افغانستان بیرون شدند، دستاوردهای دو دهه گذشته با سرنوشت ناروشن روبرو شده است.